بالا بشینیم خرد چای خرد آره بالا بشینیم خرد شک شما لفت شروع کشتی
قیلون غذا این بالا قیلون صده غذا داره لواقشار بفرم این بالا کنه در من تیره پاک شد اصلا نباشه دست بذاریم غذا تحت لباب داخل باغ خوش اومدی بفرمایید چای والیبال میکردی
بفرمایید لامشای بدم دوش مله چرا شک داشت ها؟ بده موقع
500,000. Questa è una vita da lui non mi manda ragione. E pensare che ci pariamo per کاری نخیر بری کاری راحتی خیلی ممنون. حواست باشه. سلام برای پای. برای ما سر پنجایی، یک سر پنجایی، یک سر پنجایی. بار بدن راجیه بار
خودم شروع میکنم لحظه قهوه سوخته یعنی ببین کافئینش تقریبا 2 برابر شده. این یه چیز جدا یعنی قهوه سوخته دو نه داداش دنیا کار تو می‌بندی دست. باز می‌کنی آتیش میره توی تو یه سال کافی یه اسپرسو نزدی بیا خانم 250 بیا 250 بیا 250 زمینه استو کی خونه کشتی بفرمایید طبقه بالا